در فرودست انگار کفتری میخورد آب، یا که در بیشه دور سیره‌ای پر میشوید، یا در آبادی کوزه‌ای پر میگردد. آب را گل نکنی. شاید این آب روان میرود پای سپیداری تا فرو شوید اندوه دلی. دست درویشی شاید نان خشکیده فرو برده به آب. آب را گل نکنی. مردم بالا دست چه صفایی دارد، چشمه هاشان جوشان، گاو هاشان شیرافشان بود. بیگمان در ده بالا دست چینه ها کوتاه است. مردمش میدانند که شقایق چه گلی است. بیگمان آنجا آبی آبی است. مردمان سر رود آب را میفهمند، گل نکردندش. ما نیز آب را گل نکنیم.